تو قسمت قبل زندگی من دیگه به کلی فرو ریخت. بعد از مرگ غزاله همه چیز یکی یکی روشن شد. زنی که عاشقش بودم دروغ گفته بود. یه زندگی پنهونی داشت، یه گذشته تاریک و حتی یه شوهر دیگه به اسم امیر سایی. با کمک ویدا خواهر غزاله بالاخره فهمیدم رد اون مرد کجاست. کسی که شاید همه جوابها و شاید مرگ غزاله زیر سایه اون پنهون شده بود. اون شب که آدرس امیر رو از ویدا گرفتم هیچ چیزی توی ذهنم نبود جز انتقام. میخواستم فقط یه بار چشم تو چشمش بشم و بپرسم چرا زنی که بهش زندگی دادم باید برام مرگ بذاره؟ اما نمیدونستم اون دیدار همه چی رو عوض میکنه. و اون مرد خیلی قبلتر از من قربانی همون دروغ شده بود. همون شب راه افتادم سمت شرق تهران به دنبال مردی که اسمش حالا با مرگ غزاله گره خورده بود. ساعت 12 شب راه افتادم به سمت اونجا. یه خونه متروکه بدون هیچ رفت و آمدی. تا صبح به در خیره موندم. هیچ خبری نبود. وقتی مغازه ها باز شدن از اهالی پرسجو کردم. همه میگفتن اینجا سالهاست خالیه. یه خانم و آقایی بودن، خانم یهو گم شد و آقای دیگه بعد از اون مثل سابق نبود، شبیه دیوونه ها شده بود. تا اینکه چند سال پیش اونم غیب شد. مثل دیوونه ها بود. دقیقاً شبیه یه قاتل از روی خشونت. وقتی اونقدر از کسی ناراحت میشی زوال عقلی میگیری. اما من میدونستم اون دیوونه باید برگرده، برای همین یه شب دیگه وایستادم. اون شب ساعت 3 صبح بود. یه صدای خیلی آروم از داخل خونه اومد. انگار یکی پریده باشه از بالا پشت بوم توی حیاط. آروم رفتم پشت در، از بالای در نگاه کردم. یه آدم ژولیده بود. انگار کارتون خواب بود و میومد اینجا میخوابید. اما همون لحظه یکی از همسایه‌ها صداش از خونه اومد و گفت باز این دیوونه اومد. همین حرف کافی بود تا بفهمم اون کیه. همون آدمیه که دنبالش میگشتم. میخواستم خودم بگیرمش، اما ترسیدم آسیبی بزنه بهم یا حتی فرار کنه. برای همین سریع با افسر پرونده تماس گرفتم. صدای خواب آلودش معلوم بود که توی خواب عمیقی بوده. بدون سلام گفتم پیداش کردم، سریع بیاید، امیر سایی اینجاست. آدرس رو گفتم و اونجا کشیک دادم تا برسن. چند تا ماشین پلیس اومد و از بالای در وارد شدن. خیلی سر و صدا از داخل اومد، اما آخرش دیدم با دستای بسته آوردنش بیرون. موقع رد شدن چشماش به من خورد. انگار منو میشناخت، با یه نفرت عمیق به من زل زده بود. افسر پرونده اومد بیرون و گفت جناب سمی، شما کار بسیار خطرناکی کردید. با جون خودتون بازی کردید. باید پیداش میکردم، ولی اصلا مگه جونی مونده بود واسه من؟ امیر رو بردن برای بازجویی و از من خواستند که منتظر اطلاع اونها بمونم. 2 روز گذشت و بین همه افکار پریشونم و تنهایی هام گوشیم زنگ خورد. جناب سمیعی، تشریف بیارید اداره پلیس. بله، الان میام. وقتی رسیدم اونجا دیگه راه رفتن هم برام سخت بود. اینکه دوباره قراره چی بشنوم. سلام جناب سمیعی، فکر کنم پرونده را حل کردیم. امیر سایی اعتراف کرد. به چی؟ چجوری؟ تشریف بیارید داخل اتاق تا بگم بهتون. آقای سمیعی، اینها بخشی از اعترافات امیر سایی هستند. بفرمایید مطالعه کنید. نوشته شده بود: من از 18 سالگی عاشق غزاله بودم. همیشه توی محل میدیدمش و میخواستم یه جوری دلش رو ببرم تا اینکه به مادر و پدرم گفتم من غزاله رو میخوام. با 1000 تا بدبختی راضیشون کردم و رفتیم خواستگاری. اونها وضعیتشون از ما بدتر بود، واسه همین راضی بودم که با غزاله ازدواج کنم، ولی خودش اصلاً انگار نمیخواست. اصلاً نگاه هم نمیکرد. بعد از چند روز به پدرم گفتم جوابشون مثبته. میخواستم بال در بیارم از خوشحالی. تمام طول نامزدی غزاله یه جوری بود. با خودم گفتم میریم سر خونه زندگی درست میشه، ولی نشد. همین شد که من هم دیگه طاقت نمی آوردم. حس میکردم خیانت میکنه بهم یا کس دیگه‌ای هست. واسه همین فوش میدادم، میزدمش. بعد از چند سال یه روز غزاله گفت من با ویدا میخوام برم ترکیه. منم از همه جا بیخبر گفتم بذارم بره، شاید با من هم بهتر شه، ببینم عاشقشم. غزاله رفت و دیگه پیداش نکردم. از وقتی که فهمیدم که دیگه بر نمیگرده دیگه زندگی رو یادم رفت. فقط گشتم دنبالش. فکر میکردم نکنه ترکیه چیزی بهش شده، نکنه اتفاقی افتاده باشه. از اون روز کار من گشتن دنبال غزاله بود. حتی زیر سنگ‌ها رو هم میگشتم. تا آخر شب برمیگشتم خونه‌ای که با هم داشتیم و با یادش میخوابیدم. بعد از چند سال گشتم پیداش کردم. اون هم همینجا توی تهران.
باورم نمیشد. اول فکر کردم اشتباه کردم، ولی بعدش فهمیدم غزاله از من فرار کرده و حتی ازدواج هم کرده. تموم عشقم شد نفرت. نقشم رو کشیدم. یه روز وسط خیابون سر راهش رو گرفتم. شوکه شد و محکم سیوی زدم بهش و گفتم این تازه اولشه. اگه میخوای شوهرت نفهمه چیزایی که میدونم، باید به حرفام گوش کنی. چیزی جز باشه نمیتونست بگه. این شد که یه روز بهش گفتم من نمیخوام زندگیتو خراب کنم، ولی میخوام واسه آخرین بار ببینمت. قرار شد یه جوری بیاد پیشم بدون اینکه کسی بفهمه. ولی من فقط نمیخواستم ببینمش. من میخواستم اون نفرتی که از درون داشت داغونم میکرد تموم شه. من قربانی اعتماد هستم. امیر سائی قاتل. کسی هستش که خودش قاتل 2 نفر بوده. جناب سمی، درکتون میکنم. تا زمان تشکیل دادگاه خوب استراحت کنید و فکراتونو بکنید. شما اولیای دم هستید. ما هرچی گشتیم هیچ آدرسی، هیچ نشونی از پدر و مادر غزاله پیدا نکردیم. همسایه‌ها گفتن رفتن از اونجا و سن بالایی داشتن، احتمالاً فوت شدن. جناب سمی، و شما باید روز دادگاه تصمیم بگیرید که غزاله رو ببخشید یا نه. دنیا داشت دور سرم میچرخید. با چیزهایی که این چند وقت تجربه کردم هیچ وقت مثل قبل نمیشم. نمیدونم، شاید منم اگه وقتی غزاله زنده بود اینها رو میفهمیدم، عشقم تبدیل به نفرت میشد مثل امیر. هیچی نمیدونم. شدم یه جسم بیروح. اون آدمی که عاشقش بودم قاتل من شد و منو قربانی اعتماد کرد. من و امیر هر دو قربانی اعتماد بودیم. قربانی کور شدن از روی دوست داشتن. بعضی وقتا به سرم میزنه حتی ازش تشکر کنم. اون خود من هستش، فقط زودتر فهمید. رسیدم خونه و همش توی سرم کارهای غزاله رو مرور میکردم. کم کم داشتم منم شک میکردم که اصلاً منو میخواست. شاید برای منم فیلم بازی میکرد. چند وقتی گذشت و دادگاه شروع شد. توی دادگاه از طرف غزاله من بودم و ویدا، خواهرش. قاضی با استناد به اعترافات امیر اون رو متهم کرد. وقتی ویدا اعترافها رو شنید پا شد و با صدای بلند داد میزد: بی شرف، خواهرم رو کشتی، خواهر دست گلم رو کشتی، تو رو باید اعدام کنن، اعدام هم کمه واسط، میکشمت. اونقدری داد و فریاد کرد که خودش از حال رفت. امیر شروع به صحبت کرد و گفت: جناب قاضی، درست من آدم کشتم، ولی همه چیز رو میگم. اما قبلش اون آدم منو کشته بود. من همه زندگیم غرق نبودن اون آدم شده بودم و وقتی فهمیدم چطور به اعتماد من ضربه زده، روحم مرد. الانم فرقی با یه انسان مرده ندارم و رأی هر چی باشه میپذیرم. باورم نمیشد. همه ی حرفایی رو میزد که توی فکر من بود. این آدم خود من بود. هر لحظه میتونست جای من عوض بشه. قاضی گفت: آقای سائی، هر چی هم که باشه، هیچ انسان اجازه گرفتن جون یک انسان دیگر رو نداره. با خودم گفتم چی داره میگه؟ نفسش از جای گرم میاد بالا. خب آقای سمیعی، بفرمایید درخواست شما به عنوان اولیای دم از دادگاه چی هستش؟ رسید به سرسخت ترین مرحله، بدترین قسمت، بار سنگین تصمیم روی دوش من. از یه سمت سنگینی چشمای ویدا رو حس می کردم، از یه سمت کاری که غزاله باهام کرد، از یه سمت همزاد پنداری من و این مرد. اما باید چیزی که میخواستم رو میگفتم. جناب قاضی، میشه قبلش یه توضیح بدم؟ بفرمایید. آقای قاضی، این مرد قتل انجام داده و کسی که همسر من رو ازم گرفته، اما همسر من و همسر این آقا قبلش 2 بار مرتکب قتل شده بود. اون نه تنها این آدم رو بلکه من رو هم کشته. من دیگه وقتی از این دادگاه برم بیرون جونی برای زندگی ندارم. دیگه به هیچ انسانی نمیتونم اعتماد کنم. برای همین میخوام یه کاری انجام بدم. جناب قاضی، من عقیده دارم که این مرد خودش قربانی بزرگتری است. قربانی دروغی که زندگی هر دوی ما رو نابود کرد. درسته که ایشون مرتکب قتل شده، اما انگیزه ایشون نه یک پلیدی ذاتی، بلکه یک جنون برخاسته از خیانت و بی‌اعتمادی عمیق است. عشقی که به نفرت تبدیل شده. او همسر من رو به قتل رسانده، ولی زن من قبل از آن روح این مرد و روح من رو کشته بود. از شما به عنوان اولیای دم تقاضا دارم به جای حکم اعدام برای آقای امیر سائی حکم حبس ابد صادر کنید. ویدا جیغ کشید: نه، این ناعادلانه است. خواهرم رو کشته. اون یه قاتل روانیه. باید بمیره.
اما اوضاع او نامساعد بود و مأموران او را آرام کردند. قاضی با حیرت به من خیره شد و بعد با صدای محکم و کوبنده گفت: بنابر درخواست ولی دم آقای فرهاد سمیعی و با توجه به اعترافات صریح متهم و شرایط خاص پرونده که نشان دهنده انگیزه عاطفی خارج از کنترل است، دادگاه آقای امیر سائی را به جرم قتل عمد به حبس ابد محکوم می‌کند. همانجا روی صندلی حس کردم بار سنگینی از روی دوشم برداشته شد. نه به خاطر امیر، بلکه به خاطر خودم. من اجازه ندادم نفرت کنترل نهایی زندگیم را به دست بگیرد. از دادگاه بیرون آمدم. ویدا با خشم و نفرت به من نگاه کرد و با صدای خفه گفت: تو قاتل خواهرم رو بخشیدی؟ خیلی نامردی کردی. آخه چرا؟ واسه چی؟ هیچ وقت نمی بخشمت. و رفت. من موندم و یه خونه‌ای که دیگه خونه ما نبود. یه کالبد بی جون پر از خاطره های دروغین. نمیتونستم تو اون محله، تو اون شهر، حتی یه روز دیگه زندگی کنم. همه چی رو فروختم. اون خونه قشنگی که با عشق ساخته بودم رو بدون لحظه‌ای فکر گذاشتم بره. و سایز غزاله رو هم بدون اینکه حتی یه بار نگاشون کنم بخشیدم و دور ریختم. فقط جلد پاره شناسنامه رو با خودم بردم. یه نشونه. یه یادآوری از این که گاهی یه حقیقت بزرگ میتونه پشت یه دروغ محکم پنهون بشه. رفتم یه شهر دیگه. یه جای آروم دور از همه چی. یه خونه کوچیک خریدم. دوباره کارمو شروع کردم. ولی اون آدم قبلی نبودم. اون دکتر شاد و پرشور مرده بود. سالها گذشت، اما هنوز هر صدایی، هر تلفنی، هر نگاهی توی ذهنم با شک و ترس قاطی می شد. دیگه نمیتونستم به هیچ کس اعتماد کنم. نه به زن، نه به مرد، هیچ کس. هر رابطه‌ای که شروع می شد، همون اول راه یه صدای زمزمه تو ذهنم می گفت: نکنه اینم یه زندگی دوگانه داره، نکنه یه جلد شناسنامه پاره دیگه تو کیفش قایم کرده. من دکتر فرهاد سمیعی قربانی اعتماد شدم. کسی که یه عمر تلاش کرد زندگی بسازه. اما زنی که عاشقش بود، نه فقط خودش، بلکه کالبد اعتمادم را هم توی یه بیابون تنها رها کرد تا بپوسه. و اون زخمی که به هم زد از 7 ضربه چاقوی امیر سائی هم عمیق‌تر بود. اون زخم دروغ بود، زخمی که سالها گذشته اما هنوزم درمان نشده. ممنونم که تا این لحظه با ما بودید. اگه این داستان لمستون کرد، حمایت شما بزرگترین انگیزه ماست. لطفاً کانال سایه های خیال رو سابسکرایب کنید و دکمه زنگوله رو هم بزنید تا قسمت‌های بعدی رو از دست ندین. با هر کلیک شما، ما یه قدم دیگه نزدیکتر میشیم به ساختن دنیای تازه‌ای از خیال و واقعیت.